سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این قلب خوشگل رو با همدیگه ببافیم که یک باکس قلب هست. من برای بافت این باکس از کاوا اکریل باف استفاده کردم که ببینید این ضخامتشه و اینم مشخصاتشه و از قلاب شماره 3 استفاده کردم. نکته خاصی نداره، بریم که با همدیگه ببافیمش. برای شروع اول یه گره ایجاد میکنیم به این شکل. قلابا میبریم داخل گره و شروع میکنیم به زنجیره زدن. 35 تا زنجیره میزنیم به همین شکل. 35 تا که زنجیره زدیم، حالا از گندمی دوم شروع به باف میکنیم و 17 تا پایه کوتاه میبافیم. یعنی توی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم تا 17مین زنجیره ما روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. 17 تا زنجیره رو که زدیم، حالا یه دونه زنجیره میزنیم، بعد از پایه 17 یه دونه زنجیره میزنیم و بعد از زنجیره بعدش دوباره شروع میکنیم به پایه کوتاه بافتن و 16 تا پایه کوتاه میبافیم. 16 تا پایه کوتاه ثابت میبافیم، یعنی روی هر زنجیره ما یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. 16مین پایه رو که بافتیم، حالا اینجا یه دونه زنجیره باقی میمونه. توی این زنجیره آخر ما 3 تا پایه کوتاه یک جا میبافیم. 1 2 و 3. حالا کار رو برمیگردونیم. این قسمت 14 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4. به همین ترتیب این قسمت 14 تا پایه کوتاه ثابت می بافیم یا پایه کوتاه تکی. 14 تا پایه کوتاه تکی رو که بافتیم، حالا اینجا 2 تا کاهش پشت سر هم میخوایم انجام بدیم. یعنی 2 تا از خونه اول نخ میگیریم، خونه بعدش هم نخ میگیریم. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. یه بار دیگه این کار رو انجام میدیم. این الان اولین کاهشمون بود، حالا میخوایم کاهش دوم رو ببافیم. از زنجیره اول نخ میگیریم، زنجیره بعدش هم نخ میگیریم، 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. 2 تا کاهش کنار هم انجام دادیم. حالا این قسمت تا پایان رج 16 تا پایه کوتاه تکی میبافیم. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. خب الان ببینید من این قسمت بعد از این 2 تا کاهشم 14 تا پایه کوتاه تکی بافتم. یه دونه پایه اینجا میمونه که 2 تا پایه کوتاه توش میبافم که در مجموع میشه 16 تا پایه کوتاه این قسمت. حالا میریم برای بافت رج دوم و قبل از بافت رج 2 این پایه اولمون رو علامت میزنیم تا اول رج رو گم نکنیم. اول رج 2 ما اول یه دونه رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافیم. بعد این قسمت 17 تا پایه کوتاه تکی میبافیم، یعنی توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 17 تا پایه رو ببافیم و به اینجا برسیم. حالا این قسمت دقت کنیم ما پایه 17مو داخل این فضای تک زنجیره‌ای رج قبل میبافیم. خب بعد دوباره یه دونه زنجیره میزنیم. از همینجا دوباره میخوایم این قسمت 17 تا پایه کوتاه ببافیم. از همینجا پایه اول رو میبافیم. 1 2 3 4. به همین شکل میبافیم تا پایه 17
تا 17 تا پایه رو ببافیم. پایه 17 رو که بافتیم میرسیم به این 3 تا پایه کوتاهی که توی یک پایه بافته بودیم رج قبل و این 3 تا رو افزایش میدیم، یعنی روی هر کدوم 2 تا پایه کوتاه میبافیم. این اولیش 1 2، افزایش دوم 1 2، اینم افزایش سوم. حالا این قسمت 13 تا پایه کوتاه تکی میبافیم تا برسیم به یک پایه قبل از این پایه کاهشیمون، به این شکل که روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. خب 13 تا پایه رو که بافتیم، حالا این قسمت میخوایم دوباره 2 تا کاهش پشت سر هم داشته باشیم. حلقه جلوی پایه اول رو میگیریم، بلافاصله حلقه جلوی پایه دوم رو هم میگیریم، بعد نخ رو میندازیم گردن قلاب، از رو هر 2 تا حلقه ردش میکنیم و یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این میشه کاهش اول. و کاهش دوممون حلقه اولی، حلقه جلوی دومی و 2 تا رو با هم میبافیم. این میشه کاهش دوم. و این قسمت دوباره 13 تا پایه کوتاه تکی میبافیم. روی هر پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم تا 13 تا پایه. 13 تا پایه رو که بافتیم میرسیم به این 2 تا پایه کوتاه آخر رج که توی یک پایه بافتیم. حالا این 2 تا رو افزایش میدیم، یعنی توی هر پایه 2 تا پایه کوتاه میبافیم. این 1، اینم 2. آخر رج 2 بار افزایش داریم. حالا پایان رج 2 اگه همه خونه رو درست بافته باشیم باید 76 تا پایه داشته باشیم. توی رج 3 ما پایه اول رو ثابت میبافیم، یعنی یک پایه توی یک پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدش رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافیم. به این شکل ببینید اینجا یه دونه رو افزایش دادیم. حالا این قسمت ما 18 تا پایه کوتاه ثابت میبافیم. خب ببینید من تا الان این قسمت 17 تا پایه کوتاه بافتم. پایه کوتاه 18 رو داخل این فضای خالی که حاصل تک زنجیره رج قبل هست میبافم. بعد یه دونه زنجیره میزنم و از همونجا دوباره شروع میکنم و 18 تا پایه کوتاه تکی میبافم. این دومی، 3 4 5 6 7 و به همین ترتیب تا اینجا که برسیم به این پایه افزایشیمون ما 18 تا پایه کوتاه تکی میبافیم. خب من 18 تا پایه کوتاه تکی رو که بافتم رسیدم به اولین افزایشی که این قسمت 3 تا افزایش داشتیم و اینجا یه دونه رو من ثابت میبافم، بعدش یه دونه رو افزایش میدم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافم. این کار رو دوباره دیگه باید تکرار کنیم تا این قسمت 3 تا افزایش داشته باشیم. پس یه دونه ثابت، 2 تا افزایش، یه دونه ثابت، یه دونه افزایش. بعد این قسمت ما 12 تا پایه رو ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. بعد 2 تا کاهش اینجا کنار هم میبافیم به این شکل. این میشه کاهش اولمون و این میشه کاهش دوم. این قسمت دوباره 12 تا پایه کوتاه میبافیم. 12 تا پایه کوتاه تکی تا برسیم به این افزایش اولمون از این 2 تا افزایشی که آخر رج بافتیم. خب ببینید من رسیدم به این پایه افزایشی. حالا یک پایه رو ثابت میبافم، یه دونه رو افزایش میدم.
2 تا افزایش اینجا باید داشته باشیم. پس یه بار دیگه این کار رو تکرار میکنی. یه دونه ثابت، یه دونه افزایش. برای بافت رج 3 ما 2 تا پایه اول رج رو ثابت میبافیم، بعد یه دونه رو افزایش میدیم به این شکل. حالا این قسمت 19 تا پایه تکه میبافیم. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 19 تا پایه. خب مثل همیشه پایه 19 هم رو داخل این فضای تک زنجیره رج قبل میبافم. یه دونه زنجیره میزنم، از همونجا شروع میکنم به بافت پایه کوتاه و 19 تا پایه کوتاه. این قسمت بافت هم باید داشته باشیم به این شکل. پایه کوتاه رو میبافم 19 تا برسم به این قسمت بافت. خب حالا اینجا مثل همین اول رج که افزایش دادیم، این الگو رو باید 3 بار تکرار کنیم تا 3 تا افزایش این قسمت داشته باشیم. یعنی 1 و 2 تا پایه رو ثابت میبافیم، پایه بعدش رو افزایش میدیم. این میشه افزایش اول. 1 2 تا ثابت، بعد یه دونه افزایش. این میشه افزایش دوم. 1 2 تا ثابت، یه دونه افزایش. این هم میشه افزایش سوم. حالا این قسمت دوباره پایه ها رو ثابت می بافیم، یعنی روی هر پایه یک پایه کوتاه می بافیم تا برسیم به پایه کاهشیمون. خب من این قسمت 11 تا پایه بافتم، 11 تا پایه تکی. بعد اینجا 2 تا رو کاهش میدم. این 1، این هم 2. و بعد دوباره این قسمت 11 تا پایه رو ثابت می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. و بعد 2 تا افزایش باید این قسمت داشته باشیم. پس 2 تا پایه رو ثابت می بافیم، یه دونه رو افزایش میدیم و همین الگو رو یه بار دیگه تکرار میکنیم. 1 2 ثابت و یه دونه افزایش. میریم برای بافت رج 5. توی بافت رج 5 ما اول رج 3 تا پایه رو ثابت می بافیم. خب حالا یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه می بافیم. حالا این قسمت 20 تا پایه رو ثابت می بافیم تا برسیم به این گوشه. به این ترتیب روی هر پایه یک پایه کوتاه می بافیم. خب پایه 20 رو طبق معمول داخل این فضای تک زنجیره رج قبل می بافیم. یه دونه زنجیره می زنیم، دوباره از همونجا شروع به بافت پایه کوتاه می کنیم و این قسمت هم 20 تا پایه کوتاه تکی می بافیم تا برسیم به این قسمت و افزایشمون رو ببافیم. 20 تا پایه کوتاه تکی رو که بافتیم، حالا اینجا دوباره 1 2 3 تا پایه کوتاه تک، بعد یه دونه رو افزایش میدیم. یعنی توی یک پایه 2 تا پایه کوتاه می بافیم. دوباره 1 2 3 و افزایش. این الگو باید 3 بار تکرار بشه اینجا و این
میشه افزایش سوممون به این ترتیب. و حالا این قسمت ما 10 تا پای کوتاه تکی میبافیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به یک پایه قبل از پایه کاهشیمون. خب حالا اینجا 2 تا پایه رو پشت سر هم کاهش میدیم. این یک، اینم 2. و دوباره این قسمت 10 تا پایه رو ثابت میبافتیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. بعد از 10 تا پایه کوتاه تکی اینجا 3 تا پایه کوتاه تکی میبافیم، یه دونه دوتایی یا افزایش میدیم و یه بار دیگه این الگو رو تکرار میکنیم. 1 2 3 تا پایه تکی، یه دونه دوتایی به این شکل. حالا فهمیدیم که دیگه الگوی این بافتمون به چه صورته. ما این گوشه کار رو کاهش میدیم، این گوشه کار رو افزایش میدیم، 2 تا. و این 2 تا قسمت کارمون هم 3 تا افزایش داریم. اینجا که اول رجب اول یه دونه رو افزایش میدیم، 2 تای بعدی رو آخر رجب افزایش میدیم. و اینجا هم که دیگه پشت سر هم 3 تا افزایش داریم. و من رجب 2 گفتم پایین رجب 2 76 تا پایه داریم. شما هر رجب 6 تا پایه به پایه هاتون باید اضافه باشه اگه درست ببافید. پس بشمارید که ببینید که هر رجب 6 تا پایه اضافه کنید. و اینکه حالا ما این بافتمون رو تا کی ادامه میدیم؟ تا جایی ادامه میدیم که این پایه های تکی ما بین این افزایشیامون که توی این 2 تا قسمت هست به 9 تا پایه تکی برسه. و این بافت رو تکرار کنید تا قلبتون بزرگ بشه و بعد دوباره ادامه کار رو با هم میبافیم. دستورش هم براتون مینویسم. دقت کنید که هر رج این پایه های ما بین این پایه های افزایشیمون یک پایه بهش اضافه میشه. الان رج قبلی ما 3 تا پایه کوتاه بافته بودیم، یه دونه افزایش. توی این رج ما 1 2 3 4 تا پایه کوتاه میبافیم، یه دونه افزایش میدیم. و بعد دوباره این قسمت همه پایه کوتاه ها ثابت بافته میشه تا 21 پایه. الان من 20 تا پایه رو بافتم. پایه 21 رو داخل فضای زنجیره‌ایمون میبافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، از همونجا دوباره یک پایه کوتاه دیگه میبافیم و شروع کنیم به 20 تا پایه کوتاه دیگه بافتن که با همین 20 تا شمرده میشه. پس 1 2 3 4 5 6 و هم ترتیب میبافیم تا برسیم به این قسمت و 3 تا افزایشمون رو ببافیم. خب من 21 پایه تکی رو بافتم. حالا این قسمت 4 تا پایه تکی میبافم. 2 3 4 و یه دونه رو افزایش میدم. دوباره دیگه باید این کار رو تکرار کنیم. 1 2 3 4 و یه دونه افزایش. یه بار دیگه من اینو میبافم. این افزایش آخر رو بافتم. حالا 1 2 3 4 5 6 7 8
و 9. 9 تا پای کوتاه تکی می بافیم. بعد 2 تا رو پشت سر هم کاهش میدیم. این 1، اینم 2 و دوباره این قسمت 9 تا پای کوتاه تکی می بافیم تا برسیم به این قسمت و 2 تا افزایشمون رو انجام بدیم. حالا افزایشمون رو میخوایم انجام بدیم. 1، 2، 3 و 4. 4 تا پای ثابت، یه دونه افزایش. همین الگو رو یه بار دیگه تکرار میکنیم. 1، 2، 3، 4 تا ثابت و یه دونه افزایش. بریم برای بافت رج 6 اگه اشتباه نکنم که اشتباه کردم، رج 7 میشه. توی رج 7 ما 1، 2، 3، 4 و 5 تا پایه رو ثابت میبافیم یا تکی میبافیم. پایه بعدش رو افزایش میدیم. بعد این قسمت 22 تا پایه رو ثابت میبافیم. توی هر رج همونطور که توی این قسمت یک پایه به پایه هامون اضافه میشه، توی این قسمت یک پایه از پایه هایمون کم میشه. ما رج قبلی توی این قسمت 21 پایه بافتیم، الان باید 22 تا پایه ببافیم. مثل همیشه پایه 22 رو داخل فضای تک زنجیره رج قبل میبافیم. یه دونه زنجیره از همونجا شروع کنیم به 22 تا پایه زل روبرمون رو بافتن. الان این 1، 2، 3، 4، 5 به همین ترتیب میبافم تا 22 تا پایه. 22 تا پایه رو که بافتم، حالا اینجا 1، 2، 3، 4 و 5 تا پایه رو ثابت میبافم. بعد یه دونه رو افزایش میدم و این قسمت دوباره دیگه باید این کار رو تکرار کنیم. خب این افزایش سوم رو که بافتم، حالا اینجا 8 تا پایه تکی باید ببافیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و 8. حالا 2 تا کاهش اینجا باید بافته بشه. 1 و 2. دوباره این قسمت 8 تا پایه تکی می بافیم. 8 تا پایه تکی که بافتم، حالا برای افزایش اینجا 1، 2، 3، 4 و 5 تا پایه تکی می بافیم. یه دونه رو افزایش میدیم و اینجا یه بار دیگه این کار رو تکرار میکنیم. میریم برای بافت رج 8. توی رج 8 ما میایم 1، 2، 3، 4، 5 و 6 تا پایه رو تکی می بافیم. بعد یه دونه رو افزایش می بدیم. 2 تا پایه توی یک پایه می بافیم. این قسمت میایم 23 تا پایه تکی می بافیم تا برسیم به گوشه کار. توی هر پایه یک پایه کوتاه می بافیم. مثل همیشه پایه 23 رو داخل زنجیره می بافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، دوباره از همونجا شروع کنیم به بافت پایه کوتاه و 23 تا پایه کوتاه ثابت می بافیم تا برسیم به این قسمت و افزایشمون رو انجام بدیم. 23 تا پایه تکی رو که بافتیم، حالا 1،
2 3 4 5 و 6 تا پایه رو ثابت میبافیم. حالا یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم و 2 بار دیگه این قسمت اینا رو تکرار میکنیم که در مجموع بشه 3 تا افزایش. افزایش آخر رو که اینجا بافتم، حالا میام 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پای کوتاه ثابت می بافم یا پای کوتاه تکی. بعد دو تا رو پشت سر هم کاهش میدم. این 1 اینم 2 و دوباره این قسمت 8 تا پای کوتاه 7 تا پای کوتاه تکی می بافیم. مثل کاری که اینجا انجام دادیم و اینجا تکرار میکنیم. خب حالا این قسمت میخوایم 2 تا افزایشمون رو ببافیم. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه رو تکی میبافیم. بعد یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافیم و همین کار رو اینجا یه بار دیگه تکرار میکنیم. برای بافت رنج 9 7 تا پایه رو اول رنج ثابت میبافیم. 3 4 5 6 و 7. بعد یه دونه رو افزایش میدیم و بعد این قسمت 24 تا پایه تکی میبافیم تا برسیم به این گوشه. یعنی روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 24 تا پایه. 23 تا پایه تکی بافتم. مثل همیشه پایه 24 را داخل فضای تک زنجیره یه دونه زنجیره و از همونجا دوباره یک پایه کوتاه می بافم و 24 تا پایه تکی رو شروع می کنم به بافتن. الان 2 تا پایه کوتاه بافته شده این قسمت. 3 4 5 و به همین ترتیب تا برسیم به این قسمت و افزایش این 3 تا افزایش این قسمت کار رو ببافیم. 24 تا پایه تکی رو بافتم. حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه ثابت یا پایه تکی و یه دونه رو افزایش میدیم یا پایه دوتایی میبافیم. به این شکل 2 بار دیگه همین الگو رو تکرار میکنیم که در مجموع 3 تا پایه افزایشی داشته باشیم. خب من افزایش آخرم رو بافتم. حالا این قسمت 6 تا پایه رو تکی می بافم. 1 2 3 4 5 و 6. بعد 2 تا کاهش پشت سر هم. این 1 اینم 2 و دوباره این قسمت 6 تا پای کوتاه تکی می بافیم تا برسیم به اینجا که باید دوباره افزایش داشته باشیم. 6 تا پای تکی رو بافتم. حالا اینجا 7 تا پایه تکی یا پایه ثابت می بافم. این سومی 4 5 6 و 7. بعد یه دونه رو افزایش میدم. 2 تا پایه توی یک پایه می بافم و همین کار رو 7 تا پایه تکی یه دونه افزایش رو اینجا تکرار میکنیم. برای بافت رج 10 اول رج 8 تا پایه تکی می بافیم. 1 2 3 4
5 6 7 و 8. بعد یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافیم به این شکل. بعد 25 تا پایه تکی این قسمت میبافیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 25 تا پایه که برسیم به این گوشه. پایه 25 رو مثل همیشه داخل این فضای تک زنجیره میبافیم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم، دوباره از همونجا شروع به بافت میکنیم و دوباره 25 تا پایه تکی میبافیم. الان این پایه تکی سوممه، 4 5 به هم ترتیب تا برسیم به این قسمت و ست افزایشمون رو داشته باشیم. 25 تا پایه ثابتم رو بافتم. حالا این قسمت 8 تا پایه ثابت یا پایه تکی می بافم. 3 4 5 6 7 و 8. بعد یه دونه رو افزایش میدم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافم یا یه دونه رو 2 تایی میبافتم. حالا همین الگو رو دوباره دیگه این قسمت ها تکرار میکنیم و افزایش میدیم. 8 تا ثابت یه دونه افزایش، 8 تا ثابت یه دونه افزایش. پایه افزایش سوم رو که بافتم این قسمت، حالا میام 1 2 3 4 و 5 تا پایه ثابت می بافم. بعد 2 تا رو پشت سر هم کاهش میدم. این 1 اینم 2 و بعد دوباره این قسمت 5 تا پایه تکی می بافم. 2 3 4 5. حالا الگوی افزایشیمون رو اینجا دوباره تکرار میکنیم. یعنی 8 تا پایه ثابت، 2 3 4 5 6 7 8. حالا یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. بعد دوباره این قسمت 8 تا پایه ثابت، یه دونه افزایش. رج 11 ما اول رج 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه رو تکی میبافیم. بعد یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم و بعد این قسمت هم 28 تا پایه تکی میبافیم تا برسیم به این گوشه. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم و پایه ها ثابت بافته میشه. 26 تا پایه. پایه 26 رو داخل فضای تک زنجیره میبافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، دوباره همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و شروع میکنیم دوباره 26 تا پایه تکی میبافیم این قسمت. خب 26 تا پایه تکی رو تا اینجا بافتیم. حالا این قسمت 9 تا پایه رو تکی میبافیم تا برسیم به این قسمت و افزایشمون رو ببافیم. خب حالا یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم و این کارو اینجا دوباره دیگه تکرار میکنیم. 9 تا پایه تکی افزایش، 9 تا پایه تکی افزایش. افزایش سوم رو که اینجا بافتم، حالا این قسمت 1 2 3 4 تا پایه رو تکی می بافم. بعد 2 تا رو کاهش میدم. این 1 و اینم دومیش. دوباره این قسمت 4 تا پایه رو تکی می بافم.
3 و 4. بعد این قسمت دوباره الگوی افزایشمون رو میخوایم تکرار کنیم، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه تکی، یه دونه افزایش. یه بار دیگه این کار رو تکرار میکنیم تا پایین رنج. خب رنج 11 رو من تا آخر بافتم. الان دیگه سایز قلبمون به دست اومده و دیگه نمیخوایم افزایش و کاهشی داشته باشیم. 2 تا از این قلب باید ببافید که اگه میخوایم 2 رنگ باشه که 1 رنگ به داخل باکستون، 1 رنگ برای بیرون باکستون. حالا رنگی که میخواین داخل باکستون باشه دقت کنید که بعد از رنج 11 توی رنج 12 ما میخوایم ساده بافی انجام بدیم، پایه ها ثابت بافته باشه، ولی با این تفاوت که ببینید بالای هر پایه گندمی درست میشه که هر گندمی تشکیل شده از حلقه جلویی و حلقه پشتی و ما الان برای این قلب داخلیمون میخوایم بافت انجام بدیم و شروع میکنیم داخل حلقه جلویی بافت انجام دادن و توی این حلقه که به سمت خودمون هست پایه کوتاه میبافیم. روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافیم و پایین رنج تعداد پایه های ما باید ثابت باشه بدون هیچ افزایش یا کاهشی. خب من تا آخرین پایه توی حلقه جلویی بافتم. حالا برای بافت رنج 13 ما از رنج 13 تا 20 رو دیگه ساده بافی انجام میدیم، یعنی داخل هر پایه 1 پایه کوتاه میبافیم. دقت کنید که هر 2 تا حلقه رو با هم میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. من یکی از قبل بافتم، ببینید که به این صورت در اومده، دیواره به این شکل بالا اومده. خب اینجا پایان رنج این نخ رو میچینیم و اینو کور میکنیم به این شکل. بعد یه قلب دیگه با یه رنگ دیگه میبافیم و این پشت هر 2 تا بافت رو روی هم قرار میدیم به این شکل و شروع میکنیم این 2 تا رو به هم وصل کردن. یعنی به چه صورت؟ به این صورت که این حلقه جلویی حلقه پشتی این قسمت رو میگیریم و حلقه پشتی این قسمت هم که ببینید به این شکل خط افتاده و نمایانه میگیریم 2 تاشون رو با هم و نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. به این شکل دونه دونه پایه ها رو به هم وصل میکنیم و این 2 تا قلب رو به هم میچسبونیم به این شکل و دقت کنید که پایه های هر 2 تا قسمت دقیق روبروی هم بافته باشه تا قلب شما قشنگ روی هم قرار بگیره. یعنی من از اینجا که شروع میکنم به بافتن، ببینید از این پایه کاهشی میشمارم ببینم پایه چندمه که من دارم بافت رو شروع میکنم و از پایه کاهشی این قسمت هم میشماریم تا ببینیم پایه چندم این میشه. این 2 تا پایه رو با هم شروع میکنیم به هم وصل کردن و اگه میخواین قلبتون شیک‌تر بیسته این قسمتش، قبل از اینکه کامل این 2 تا قلب رو به هم وصل کنید ما بین این 2 تا یک تلق محکم یا یک تخته یا یک کارتون رو به شکل همین قلب ببرین و بین این 2 تا قرار بدیم. خب
من اینو کامل به هم وصل کردم، این دوتا قلب بینشون هم تلق گذاشتم که ببینید قشنگ و صاف به این صورت در اومده. حالا در ادامه که این دوتا قلب با پای کوتاه به هم وصل کردیم، حالا مثل اینجا شروع کنیم به ساده بافی تا این دیوارمون به دست بیاد. خب توی این رچ که من توی حلقه های پشتی شروع کرده بودم به بافت، حالا شروع کنم از همینجا داخل هر پایه از بالای گندمی هر دوتا حلقه رو میگیرم و شروع کنم به بافتن. به این شکل ساده بافی انجام میدیم به تعداد همون رجی که توی این قلب ساده بافی انجام دادیم. اینجا هم ساده بافی انجام میدیم تا دیواره باکسمون تشکیل بشه. به این شکل همین ترتیب دیگه رج‌ها رو ادامه میدین تا بالا اومدن دیواره قلبمون. حالا این قسمت برای تزیین روی قلبمون ما با یه رنگ سفید اول یه گره ایجاد میکنیم، قلاب رو میبریم داخل گره و بعد میایم داخل این حلقه های جلویی که به صورت یه خط اینجا هست معلومه، شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه و توی هر حلقه 2 تا پایه کوتاه میبافیم. این یک، اینم 2. توی این قسمت یکم بافت سخت میشه. به همین ترتیب ما توی هر حلقه 2 تا پایه کوتاه میبافیم تا دور قلبمون رو کامل کنیم. به این شکل. به صورت کنگره‌ای دور قلبمون این رنگ رو داریم که در آخر میشه به این صورت در میاد. خب بعد که دیواره این لایه بیرونی هم بافتیم، میایم ببینید با بافت پایه کوتاه از طرف بیرون این 2 تا لایه دیواره رو جلوی و پشتی رو به هم وصل میکنیم که به این صورت باکس ما درست میشه. یک قلب پایینه، یک قلب هم روی این قرار میگیره که جعبه بزرگتر میشه و اینجوری درش باز و بسته میشه. خب بعد از اینکه 2 تا از این قلب رو بافتیم به این شکلی بارش هم کامل کردین، حالا میایم از اینجا ببینید این 2 تا پایه‌ای که کاهشی بود این وسط که وسط قلبمون میشه رو میایم مشخص میکنیم، میایم تا این بالا. بعد این پایه این طرفی جدا، پایه اون طرفی هم جدا اینجا علامت میزنیم. بعد از این وسط 12 تا پایه میشماریم، میایم این قسمت علامت میزنیم، 12 تا پایه هم اینجا علامت میزنیم. هر 2 تا قلب رو به این شکل علامت میزنیم. بعد میایم اینجا روی هم قرارشون میدیم. 2 تا پایه‌ای که علامت زدیم باید دقیقاً روبروی هم باشه و بعد اینجا 9 تا پایه میایم به این طرف، 9 تا پایه میایم به این طرف و این 2 تا قسمت رو به هم وصل میکنیم. به این شکل اول یه گره ایجاد میکنیم با یه قلاب کوچکتر. من قلابی که این 2 تا قلب رو باش بافتم شماره 3 بود، ولی این قلابی که میخوام به هم وصلشون کنم شماره 2 هست. میبرم داخل گره و بعد میام این قسمت داخل پایه حلقه داخلی این قسمت، حلقه داخلی باکس پایینیمون و بعد 2 تا رو به هم وصل میکنم با پایه وصل یا شلال. از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم. دوباره
پایه بعدی حلقه داخلیش قسمت بالایی، حلقه داخلی قسمت پایینی. نخدور قلاب از روی این حلقه ها ردش میکنیم و بعد از روی این حلقه روی قلاب ردش میکنیم. به همین ترتیب تا 9 تا پایه. پایه بعدی حلقه داخلی، قسمت بالا، حلقه داخلی قسمت پایین، نخدور قلاب از روی 2 تا حلقه رد میکنیم و بعد از روی این حلقه روی قلاب هم ردش میکنیم. به همین ترتیب با 9 تا پایه این 2 تا قسمت رو به هم وصل میکنیم و میایم دوباره این طرف هم 2 تا قسمت رو با 9 تا پایه به هم وصل میکنیم. در آخر ببینید به این شکل این 2 تا قسمت به هم وصل میشه و قلب که اینجوری روی هم قرار میگیره به این شکل باز میشه و بسته میشه. این از باکس قلبمون. حالا میخوایم این حروف رو ببافیم که 2 لایه هست. 2 لایه‌اش روی هم قرار میگیره. لایه اولش رو من بافتم، نخو قیچی کردم. برای قسمت های دومش نخو نباید قیچی کنیم و میبافیم و با همدیگه به هم وصلش میکنیم. حالا اول میخوایم حرف آی رو ببافیم که یه گره ایجاد میکنیم برای شروع و 13 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و به همین ترتیب 13 تا زنجیره میزنیم. خب 13 تا زنجیره من الان زدم. از گندمی دوم که این میشه شروع به باف میکنم و 11 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و به همین ترتیب تا 11 تا پایه. 11 تا پایه رو که بافتیم اینجا یک زنجیره میمونه. توی این زنجیره 3 تا پایه کوتاه یک جا میبافیم. 1 2 و 3. بعد دور میزنیم. این طرف دوباره 11 تا پایه کوتاه میبافیم. به این شکل. 1 2 3 به همین ترتیب تا 11 تا پایه. خب من 11 تا پایه بافتم. توی این پایه 11 هم یه پایه دیگه می بافم. به این شکل. این میشه رج اولمون. برای بافت رج دوم ما میایم اول رج افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه می بافیم. این 1 اینم 2. بعد این قسمت 10 تا پایه کوتاه ثابت می بافیم یا اینکه 10 تا پایه تکی می بافیم. به این شکل 10 تا پایه تکی که بافتیم حالا می رسیم به این 3 تا پایه‌ای که توی یک زنجیره بافتیم، یک جا بافتیم و این 3 تا رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه می بافیم. این 1 این 2 و اینم 3 و بعد دوباره این قسمت 10 تا پایه کوتاه می بافیم. به این شکل. خب من 10 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این 2 تا پایه‌ای که آخر کار یک جا بافتم و 2 تا افزایش میدم اینجا، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه می بافم. 2 بار تکرارش میکنم. 1 2 و پایان رج 2 ما باید 32 تا پایه داشته باشیم. دقت کنیم. و الان دیگه میخوایم این 2 تا رو به هم وصل کنیم. میایم 2 تا قسمتی که پشت کار هست رو روی هم قرار میدیم به این صورت. به این شکل. و با پایه کوتاه این پایه ها رو به هم وصل میکنیم به این شکل. یک پایه از یک قسمت، یک پایه هم از قسمت دوم میگیریم. به این شکل پایه کوتاه میبافیم. و دور تا دور کار رو به همین ترتیب میبافیم و 2 قسمت رو به هم وصل میکنیم و فقط اینجا یک قسمت رو نگه میداریم، داخلش رو از پشم شیشه پر میکنیم و بعد ادامه رو وصل میکنیم و کامل 2 تا تیکه رو به هم وصل میکنیم.
خب الان ببینیم من این دو قسمت رو کامل به هم بست کردم. داخلش هم الیاف نذارید خودشو خوب میگیره. من الان داخلش الیاف نذاشته، فقط این دو قسمت رو به هم بست کردم و ببینید خودشو سفت و خوب میگیره. در آخر بست زدم، یه دونه زنجیره میزنم و نخو قیچی میکنم و این اضافه نخ رو با یک قلاب کوچیکتر میبرم ما بین بافت به این شکل. اینجا اینو قیچی میکنم و این حرف ما کامل شد. حالا میریم برای بافت حرف وای. برای شروع 15 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. حالا بافت رو از زنجیره دوم شروع میکنیم و 7 تا پای کوتاه ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پای کوتاه رو که بافتیم بعد شروع کنیم به زنجیره زدن و 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و از زنجیره دوم گندمی دوم شروع به بافت میکنیم و 7 تا پای کوتاه ثابت میبافیم. باز 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمین پای کوتاه رو که بافتیم حالا دوباره از اینجا از این زنجیره ها شروع به بافت میکنیم و 6 تا پای کوتاه ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پای کوتاه رو که ثابت بافتیم یه دونه زنجیره اینجا باقی میمونه. داخل این زنجیره آخر 3 تا پای کوتاه یک جا میبافیم. 2 و 3. کار رو برمیگردونیم این طرف. حالا میایم 4 تا پای کوتاه ثابت میبافیم. 1 2 3 و 4. بعد 2 تا پشت سر هم کاهش انجام میدیم. از داخل زنجیر اول نخ میاریم نگه میداریم، زنجیر دوم هم نخ میاریم نگه میداریم. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنیم. این میشه کاهش اولمون و این هم میشه کاهش دوم. حالا این قسمت دوباره میایم 6 تا پای کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 تا پای کوتاه ثابت میبافیم. داخل پای آخر 2 تا پای کوتاه میبافیم که با هم میشه 6 تا. 5 و 6. این میشه رج اولمون. رج اولمون که تمام شد حالا برای بافت رج دو اول رج یه دونه رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. بعد این قسمت 13 تا پایه رو ثابت میبافیم یا 13 تا پایه تکه میبافیم به این شکل. داخل هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. 13 تا پایه تکی رو که بافتیم اینجا حالا توی یک پایه 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. بعد دوباره این قسمت 13 تا پایه تکی میبافیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. 2 3. به همین ترتیب 13 تا پایه این قسمت میبافیم. دوباره این قسمت 13 تا پایه تکی رو که بافتیم حالا توی یک پایه 3 تا پایه کوتاه میبافیم.
توی این پایه وسطی از این 3 تا پایه رج قبل که یک جا بافتیم 2 و 3. حالا این قسمت ما میاییم 4 تا پایه رو ثابت میبافیم 2 3 4. بعد 2 تا کاهش پشت سر هم انجام میدیم. این 1 اینم 2 و بعد دوباره 4 تا پایه رو ثابت میبافیم 1 2 3 و 4. میرسیم به این قسمت 2 تا پایه اینجا رو افزایش میدیم 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم به این شکل. میبینید آخر رج 2 تا پایه رو افزایش میدیم و رج ما اینجا به پایان میرسه و باید دوباره این 2 تا قسمت رو به هم شکلی که این آی رو به هم وصل کردیم رو این 2 تا قسمت هم به هم وصلش میکنیم. در آخر وای به این شکل در میاد. فقط این وای یکم کج و کوله شد از من بهش بخار زدم. شما هم میتونین بهش بخار بزنیم. خب حالا بریم برای بافت او. برای بافت حرف او ما باید 20 تا زنجیره بزنیم. به این شکل شروع میکنیم به زنجیره زدن و 20 تا زنجیره میزنیم. 20 تا زنجیره که زدیم حالا به این شکل زنجیره به طرف رو باشه و گردش میکنیم. ببینید به این شکل داخل اول زنجیره قلاب رو میبرم از زیر حلقه پشتی و نخ میگیرم از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم. شلال میزنم و به این شکل گردش میکنم. حالا برای بافت رج اول ما میایم توی اول زنجیره میزنیم توی اولین پایه، یعنی از همون جایی که بست زدیم یک پایه کوتاه میبافیم، همونجا یک پایه بلند نخ رو میندازیم گردن قلاب رو میبریم داخل پایه نخ میگیریم 3 تا حلقه روی قلاب داریم 2 تا طی 2 مرحله یکی میکنیم. دوباره همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافیم به این شکل و بعد 4 تا پایه تکی میبافیم 1 2 3 و 4. 4 تا پایه که تکی بافتیم پایه بعدش رو دوباره به همین شکل میبافیم، یعنی توی یک زنجیره یک پایه کوتاه، یک پایه بلند یا پایه دوبل، دوباره همونجا یک پایه کوتاه و دوباره همین رو تکرار میکنیم، یعنی 4 تا پایه تکی میبافیم 2 3 و 4. دوباره این پایه رو اینجا تکرار میکنیم، یعنی ما باید 4 بار این کار رو تکرار کنیم این الگو رو، یعنی توی یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، بعد 4 تا پایه بلند، پایه کوتاه، دوباره پایه بعدش و 4 تا گوشه، 4 تا از این پایه های ستایی باید داشته باشیم که 4 تا گوشه به دست بیاد به ما مثل این. خب من همین کار که گفتم رو تا آخر رج تکرار کردم. دقت کنید پایین رج باید 4 تا پایه تکی اینجا ببافین. حالا میریم توی اولین پایه کوتاه رج و شروع به باف میکنیم. بست نمیزنیم تا بافتمون یک سره باشه. برای بافت رج 2 این کاری که اینجا انجام میدم رو باید 4 بار تکرار کنیم، یعنی اول رج 2 تا پایه رو ثابت میبافیم 1 و 2، بعد یه دونه رو افزایش میدیم
یعنی داخل این پای کوتاه سومی که رج اول بافته بودیم 2 تا پای یک جا می بافیم. حالا همینو که بافتیم از اینجا 6 تا پایه رو ثابت می بافیم. 1 2 3 4 5 6 و بعد دوباره اینجا یه دونه رو افزایش میدیم. اینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. یعنی دوباره من این قسمت 6 تا پایه رو ثابت میبافم. 2 3 4 5 6 و بعد اینجا یه دونه رو افزایش میدم. و همین الگو رو دوباره تکرار میکنم. این قسمت 6 تا ثابت، اینجا یه دونه افزایش و بعد دوباره این قسمت 6 تا ثابت. آخر رج اینجا دقت کنید چون ما اول رج 2 تا پایه ثابت بافتیم یه دونه افزایش دادیم، اینجا 4 تا پایه ثابت بافته میشه تا با اون 2 تا پایه‌ای که اول رج بافتیم بشه 6 تا پایه ثابت. 3 و 4. رج دوم تموم میشه. برای بافت رج 3 دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. یعنی اول رج 2 تا پایه رو ثابت میبافیم. حالا اینجا این 2 تا پایه‌ای که رج قبل زده بودیم رو افزایش میدیم. روی اولی 2 تا پایه کوتاه، روی دومی هم 2 تا پایه کوتاه. 2 تا افزایش پشت سر هم اینجا انجام میدیم. حالا این قسمت 6 تا پایه ثابت. 1 2 3 4 5 6. این 2 تا پایه رو افزایش میدیم. 1 و 2. دومی هم به هم شکل 1 و 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. ببینید دوباره این قسمت 6 تا پایه ثابت. اینجا که رسیدیم 2 تا افزایش میدیم. اینجا 6 تا پایه ثابت، 2 تا افزایش و این قسمت 4 تا پایه رو ثابت میبافیم. خب رج 3 رو من تا آخر بافتم. حالا دیگه رجی اضافه نمی کنیم و این 2 تا رو روی هم قرار میدیم و مثل این 2 تا حروف این 2 قسمتش رو به هم با پایه کوتاه وصل میکنیم. اینم از پایان حرف او. فقط دقت کنید حرف او من این قسمت بیرونیش رو با پایه کوتاه وصل کردم، قسمت داخلیش رو با پایه وصل یا همون شلال به هم وصل کردم که میبینید به صورت گیسباف این داخلش به وجود اومده که خوشگل‌تر میشه. این از این برای بافت حرف یو که میبینید به این شکله. ما باید شروع رج یا شروع بافتمون 31 زنجیره بزنیم. خب 31 زنجیره که زدیم از گندمی دوم شروع به بافت میکنیم و 10 تا پایه رو ثابت میبافیم. 2 3 به هم ترتیب این بافت رو تا 10 تا پایه انجام میدیم. خب این قسمت 10 تا پایه رو که بافتم، حالا 2 تا زنجیره میزنم، دوباره شروع میکنم به پای کوتاه بافتن و 10 تا پای کوتاه میبافم. روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم تا 10 تا پایه. 10 تا پایه رو که بافتیم دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. حالا این قسمت 9 تا پایه ثابت میبافیم. روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم تا 9 تا پایه. 9 تا پایه کوتاه که بافتیم اینجا توی این زنجیره آخر 3 تا پایه کوتاه یک جا میبافیم. 2 و 3. کار رو برمیگردونیم این طرف. بعد 7 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5
6 و 7. بعد 2 تا کاهش پشت سر هم انجام میدیم این قسمت. این کاهش اول، اینم کاهش دوم. 2 تا کاهش که بافتیم، بعد 6 تا پایه رو ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 6. دوباره 2 تا کاهش اینجا میبافیم. این 1، اینم 2. و بعد تا پایان رنج 9 تا پایه رو ثابت میبافیم. توی هر زنجیر یک پایه کوتاه میبافیم. خب ببینید اینجا من 7 تا پایه کوتاه که بافتم، توی پایه آخر 2 تا پایه کوتاه میبافم که میشه 9 تا پایه. این 1، اینم 2. رنج 1 به پایان میرسه. برای بافت رنج 2 ما اول رنج یه دونه رو افزایش میدیم، 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. بعد این قسمت 9 تا پایه کوتاه میبافیم. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 9 پایه. 9 تا پایه را که بافتیم، کاری به این 2 تا زنجیره نداریم و میریم از پایه بعد شروع به باف میکنیم و 10 تا پایه کوتاه میبافیم. 10 تا پایه کوتاه رو که بافتیم، دوباره به این 2 تا زنجیره کاری نداریم، میریم از پایه بعدی شروع میکنیم به بافت و 9 تا پایه کوتاه این قسمت میبافیم تا برسیم به این 3 تا پایه‌ای که یک جا بافتیم. 9 تا پایه رو بافتم. حالا اینجا 3 تا افزایش، توی هر پایه 2 تا پایه کوتاه میبافم. این افزایش اول، افزایش دوم و اینم افزایش سوم. بعد این قسمت 6 تا پایه کوتاه میبافم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا 6 تا پایه. 6 تا پایه کوتاه ثابت که بافتیم، حالا 6 تا پایه رو اینجا پشت سر هم کاهش میدیم. یعنی حلقه بیرونی پایه اول، حلقه بیرونی پایه دوم نخ میگیریم، 2 تا رو با هم میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پایه پشت سر هم کاهش میدیم. بعد دوباره 6 تا پایه رو ثابت میبافیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. 2 3 4 5 و 6. و پایان رنج 2 تا پایه رو افزایش میدیم. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. این 1 و اینم 2. و بافت یو هم تمام میشه و این 2 تا قسمت رو از طرف پشت به همدیگه وصل میکنیم. حالا برای بافت این قلب ما میایم 2 تا زنجیره میزنیم، 1 و 2. بعد داخل زنجیره اول 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2. یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. پایه اول رو 2 تا پایه کوتاه میبافیم توش. پایه بعدش هم 2 تا پایه کوتاه میبافیم.
یه دونه زنجیره میزنیم، کار برمیگردونیم. رجع بعد پایه اول رو افزایش میدیم، 2 تا پایه کوتاه میبافیم، بعد 2 تا پایه ثابت میبافیم، پایه آخر رو هم افزایش میدیم، 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافیم. دوباره کار رو برمیگردونیم، یه دونه زنجیره، کار رو برمیگردونیم، پایه اول افزایش، این قسمت 1 2 3 4 تا پایه رو ثابت میبافیم، پایه آخر رو هم افزایش میدیم، 1 و 2. یه دونه زنجیره، کار رو برمیگردونیم، رجع بعد پایه اول افزایش، 1 2 3 4 5 6 پایه آخر رو افزایش میدیم. یه دونه زنجیره، کار رو برمیگردونیم، پایه اول افزایش، این قسمت همه پایه ها ثابت بافته میشه، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه آخر رو افزایش میدیم، 1 و 2. دوباره یه دونه زنجیره، کار رو برمیگردونیم، پایه اول افزایش، 1 و 2. این قسمت همه ثابت بافته میشه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 10 تا پایه رو که ثابت بافتیم، حالا پایه آخر رو افزایش میدیم، 1 و 2. در مجموع ما باید این قسمت 14 تا پایه داشته باشیم. بعد که تعداد پایه همون به 14 تا پایه رسید، حالا یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، این قسمت 7 تا پایه رو ثابت میبافیم، 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه رو که ثابت بافتیم زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، اول یه قسمت رو میبافیم و بعد قسمت دوم رو. اینجا یه دونه رو کاهش میدیم، 3 تا پایه رو ثابت میبافیم، 2 3 و در آخر دوباره یه دونه رو کاهش میدیم. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره یه دونه کاهش، یه دونه ثابت، یه دونه کاهش. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، یه دونه کاهش و بعد یه دونه رو ثابت میبافیم و یه دونه زنجیره میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم. حالا هم کنیم که اینجا انجام دادیم و این قسمت هم تکرارش میکنیم. میایم اینجا داخل پایه هفتم یک پایه کوتاه میبافیم، 2 3 4 5 6 و 7. این قسمت 7 تا پایه رو میبافیم. میتونین پایه کوتاهتون از این اول هم اضافه کنین، فرقی نمیکنه. یه دونه زنجیره، یه دونه کاهش، 1 2 3 تا ثابت، بعد دوباره یه دونه کاهش. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، یه دونه کاهش،
یکی ثابت، دوباره یه دونه کاهش، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، یه دونه کاهش و یه دونه ثابت میبافیم. بعد زنجیره میزنیم این قسمت، کار رو برمیگردونیم، 2 تا دور کار رو با پای کوتاه تمیز میکنیم، دورگیری میکنیم که مثل این دور تا دور بافت گندمی بیفته، کیس بافت بیفته. به این شکل توی هر رج یک پایه کوتاه میبافیم و کارمون رو با پای کوتاه دورگیری میکنیم. به این شکل تا این آخر به هم شکل مثل این میبافیم. بعد دوتا رو میذاریم روی هم و با پای کوتاه به هم وصلشون میکنیم مثل حروف دیگه‌مون. در آخر قلبمون به این شکل در میاد و حالا به این شکل میذاریم کنار حروفمون. به این شکل I love you. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید.